گزارش جدید عفو بین الملل از سوء استفاده های گسترده از کارگران مهاجر در فروشگاه های کارفور در عربستان سعودی خبر می دهد. این کارگران که عمدتاً از کشورهای آسیایی به این کشور جذب شدند، تحت شرایط سخت کاری، ساعات طولانی و دست مزد نادرست قرار دارند و در شرایط غیر بهداشتی زندگی می کنند. همکارم در گزارش خود به واکاوی این موضوع پرداخته که با هم می بینیم. گزارش جدید عفو بین الملل از شرایط بحرانی کارگران مهاجر در فروشگاه های کارفور در عربستان سعودی پرده برداری می کند. این کارگران که عمدتاً از نپال، هند و پاکستان هستند به طرز فاحشی مورد سوء استفاده قرار گرفته و تحت شرایط سخت کاری به سر می برند. اینها با وعده های دروغین به کار جذب شدند و مجبور به کار در ساعات طولانی بدون روزهای تعطیل و با پرداخت دستمزد نادرست شدند. بر اساس این گزارش کارگران در شرایط غیر بهداشتی زندگی می کنند و ترس از اخراج مانع از طرح شکایت آنها شده است. این وضعیت ممکن است به عنوان کار اجباری و قاچاق انسانی شناسایی شود. عفو بین الملل خواستار اقدام فوری کارفور و شریک تجاری آن مجید الفتیم برای جبران خسارات و بهبود شرایط کارگران شده است. در حالی که این دو شرکت اعلام کردند که تحقیقات داخلی در حال انجام است، نگرانی‌های زیادی درباره عدم شفافیت و ناکافی بودن اقدامات پیشگیرانه همچنان باقی است. عفو بین الملل همچنین بر ضرورت اصلاحات بنیادین در نظام کار عربستان تاکید کرده و از نهادهای بین المللی خواسته است تا این موضوع را مورد بررسی قرار دهد. همراه هستیم با محمد لحمی، پژوهشگر دینی، فعال و تحلیلگر سیاسی از استانبول. آقای لحمی سلام و عرض ادب. آقای لحمی، با توجه به گزارش‌های متعدد از سوء استفاده از کارگران مهاجر در عربستان، آیا می‌توان گفت اصلاحات محمد بن سلمان در حوزه حقوق کارگران تنها جنبه تبلیغاتی داشته و تغییرات واقعی در بهبود شرایط آنها صورت نگرفته؟ بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. حضور محترم حضرت عالی و بینندگان گرانقدر شبکه جهانی آقا محسن سلام عرض میکنم. موضوع حقوق کارگران مهاجر در عربستان یکی از مباحث پیچیده‌ای بوده که تحت تأثیر اصلاحات اقتصادی و اجتماعی این کشور قرار گرفت. به ویژه برنامه چشم‌اندازی که آقای بن سلمان در سال 2030 داشت، در حالی که برخی اصلاحات در زمینه حقوق کارگران با هدف شرایط اعلام شده بود، اما خب گزارش‌های بسیار زیادی در مورد سوء استفاده‌های گسترده و نقض حقوق بشر در کشور عربستان اتفاق می‌افتد. شواهد نشون میده که علارغم وجود اصلاحات قانونی، در عمل هنوز بسیاری از مهاجران با مشکلات ویژه و مشکلات جدی دارن دست و پنجه نرم می‌کنن و بی‌توجهی به حقوق انسانی باعث شده که برخی بر این باور باشن که اصلاحات حقیقی بیشتر جنبه تبلیغاتی و عرض بزرگتون که تغییرات بنیادی داره. ولی با این اوصاف خب کشور عربستان و آقای بن سلمان چون از حالا سابقه پادشاهیشون از زمان قتل آقای خاشقچی میتونم به حکومت استبدادی و یک کشور پادشاهی دیکتاتور نام برد. بله همراه، تشکر میکنم از همراهیتون. با تشکر از محمد لحمی، پژوهشگر دینی، فعال و تحلیلگر سیاسی از استانبول که پیرامون این گزارش دعوت ما رو پذیرفتند.